تبسمت خود شکوفایی را گلبیز می کند. در باغ‌های شبنم و درخش برقی شجاعتی چشمانت راغون راغون نیروگاهی تمدن آفرین می سازد. در بخشی احساس و زرفشانی ادراک باجیکانه ترین تاج بر سرت جلو می بیزد، چنان که خورشید در ستیغی بدخشانی میهن. ای مرد خدا، نام خوشت ورد زبان است. سیمای تو آینه مشهور جهان است. اصل و نسبت آوی و اسماعیل ثانی، اجداد تو از ملک شریف ختلان است. نوازشت می‌وزد مسیم عاطفه را بصریت ما، چنان که می‌خیزد زلال آب روی مخملکی گلستان. توی بهین کارساز که ایمار میکنی دیوار اسماعیل سامانی دلها را و با علیوار با 10 انگشت هنر در شکست بندی استخوانی ملت. وحدت ما غنچه است که یک پارچگی گلبرگ های ملت را به جلوه می آرد. در شکفته ترین گلباغ رویش و افروزیش توی که تاجیکستان را می درخشی چو یک سیاره تابان از بلندی افقی سازمان ملل و سراسر جهان. ای حبیبی پیروبرنا، جای در جان کرده ای. از صداقت تاجیکستان را گلستان کرده ای. فکر و ذکرت دایما آبادی این کشور است. 4 فصلی تاجیکستان را بهاران کرده ای. ما در پرتوی روشن‌ترین باورها وطن را می‌بینیم، چو روضه پر از شکوفه غنچه‌های وحدت. آنجا اطلسیانی سعودی سرود و چمن زیبانی خطلانی چکن پوش گلی ارغوشت میکنند. به دوری شاه ستونی پیگاهی شکوهی ملت. و صد درود من تو را ای بابر و ای همایون فر. سوگند به نام پاک خدا، سوگند به شیر سفید مادرم، سوگند به دعای نیکی پدر و مادران، سوگند به نام و نمک دسترخوان پیر و جوان، سوگند به آب و خاک مقدس وطن که مسئولیتی تقدیری امروز و آینده دولت و ملت تاجیک را بر دوش میگیرند. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید.